زندان سیدنایا. این ویدیو قطعا شما رو شوکه میکنه. امروز به یکی از مخوفترین زندانهای جهان میپردازیم. زندانی در قلب سوریه که پس از سقوط رژیم بشار اسد اطلاعاتی حیرت انگیز از داخل اون منتشر شده. زندانیانی که از اینجا آزاد شدن داستان‌های وحشتناک از چیزهایی که در این زندان رخ داده فاش کردند. برخی از اونها حتی بشار اسد رو نمیشناسند و فکر میکنن هنوز حافظ اسد حاکم سوریه هست. اونها از وقایع سیاسی و اجتماعی 30 سال اخیر بیخبرند و بیشتر عمر و جوانی خودشون را در این زندان مخوف سپری کردند. حالا با سقوط بشار اسد زندانیانی که در این مکان نگهداری میشدند آزاد شدند و داستان‌های وحشتناک از اونچه که در اونجا گذشته فاش کردند. و اما قبل از اینکه این اسرار شگفت انگیز رو ببینید، لطفاً برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک و تا انتهای این ویدیو همراه ما باشید، چون در آخر ویدیو 2 از خطرناکترین رازهای این زندان رو گفتم. بعد از سقوط اسد زندانیان در حال آزاد شدن هستند، اما این زندان بسیار عجیب ساخته شده. افرادی که مأمور هستند تا زندانیان را آزاد کنند در مانیتور زندان سیدنایا سلول‌ها و زندانی‌ها رو می‌بینند، اما نمی‌دونند اونها کجا هستند. حدس می‌زنند که این سلول‌ها و زندانیان در زیر زمین قرار داره، اما راه دسترسی به اونها رو نمی‌دونند. همکنون در حال تخریب دیوارها هستند تا به زندانی‌های زیر زمین برسند. زندان سیدنایا یکی از بدنام‌ترین زندان‌های جهانه که در شمال دمشق قرار داره. این زندان از طرف حکومت سوریه به عنوان مرکز نگهداری زندانی‌های سیاسی و امنیتی شناخته میشه. تلاش‌ها برای نفوذ به طبقه‌های پایین‌تر زندان ادامه داره. به خاطر پیچیدگی این زندان همچنان این تلاش‌ها ناموفق بوده و هنوز به ساختمان قرمز دسترسی ندارند. ساختمان قرمز یکی از محل‌های اصلی برای نگهداری زندانی‌های سیاسی و غیر نظامی‌های مخالف خانواده اسد بوده. زندانیان این طبقات زیرزمینی از وقایع سوریه بی اطلاع هستند. برخی از این زندانی‌ها به خاطر کمبود هوا و تهویه نامناسب متاسفانه در حال خفگی هستند. مردم در شبکه‌های اجتماعی از سربازان سابق و کارکنان زندان‌های حکومت بشار اسد درخواست کردند که رمزهای درهای الکترونیکی زیرزمینی را در اختیار نیروهای مخالف بشار اسد قرار بدند تا این زندانی‌ها آزاد بشن. اونا میگن تا کنون نتونستن این درها رو باز کنن تا بیش از 100,000 زندانی که تصویرشون در مانیتورهای مداربسته دیده میشه نتونن آزاد بشن. تصاویر دیگه‌ای هم منتشر شده که زندانیان آزاد شده رو نشون میده و در یکی از تصاویر کودک خردسالی دیده میشه که همراه با مادرش در زندان بوده. در این ویدیو دیگه که منتشر شده صدایی شنیده میشه که میگه اسد سقوط کرده، نترسید. به نظر میرسه این جمله ها برای آروم کردن و اطمینان دادن به زنان زندانی گفته میشه. ویدیویی که خبرگزاری فرانسه اونو تایید کرده نشون میده که سوری‌ها شتابان برای یافتن بستگان خودشون که در زندان سیدنایا زندانی بودن تلاش میکنن. گفته میشه هزاران نفر از مخالفان رژیم اسد در این زندان شکنجه میشدن. نیروهای شورشی با پیشروی در سوریه زندانیان را از زندانهای دولتی آزاد کردند. در طول جنگ داخلی که از سال 2011 شروع شد، نیروهای دولتی صدها هزار نفر را در زندان‌های نگه می‌داشتند که به گفته گروه‌های حقوق بشری شکنجه در اونها امری رایج بوده. برآورد شده که بین سال‌های 2011 تا 2018 بیش از 30,000 نفر زندانی شدند یا بر اثر شکنجه و نبود مراقبت‌های پزشکی و یا گرسنگی جونشون را از دست می‌دادند. خبرگزاری رویترز افرادی را به تصویر کشیده که مخالف رژیم اسد بودند و حالا حاکم شدند و قفل‌های ورودی زندان سیدنایا رو میشکنند. مردانی که آزاد شدند به راهروها هجوم میارند و زندانیان تازه آزاد شده در خیابون‌ها در حال دویدن هستند. یکی از اونها از عابری میپرسه چه اتفاقی افتاده. عابر پاسخ میده ما رژیم رو سرنگون کردیم و زندانی با خنده هیجان زده واکنش نشون میده. اما یکی از زندانی‌های سابق که تونسته از سیدنایا جون سالم به در ببره میگه اونجا رو نمیشه زندان نامید. سیدنایا یک کارخانه مرگه. از لحظه‌ای که وارد میشی دیگه هویت انسانی خود را از دست میدی. در اتاق‌های تاریک و کثیف جایی برای نشستن نبود. نفس کشیدن هم سخت بود. ما رو شکنجه میدادن تا به چیزی که اعتراف نکردیم اعتراف کنیم. بنا به گزارش‌های سازمان عفو بین‌الملل با شهادت بازماندگان زندانیان در سیدنایا با انواع شکنجه‌ها مواجه می‌شدند. ایجاد حس ترس دائمی، محرومیت از خواب
و تحقیر مداوم، زندانیان در سلولهای کوچک با پرجمعیت نگهداری می شدند و دسترسی به آب و غذای کافی وجود نداره. بیماری‌های پوستی و عفونی به طور گسترده در بین زندانیان شیوع پیدا کرده.